سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. اینجا سر دوزک هست و یکی از خیابون‌های قدیمی شهر شیراز هست. توی این خیابون پاساژها و مغازه‌های خیلی زیادی وجود داره. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. آخر همین خیابون به شاه چراغ میرسیم که میتونید ویدیوشو توی کانال ببینید. شماره فلور میشه. برنامه تک سایز حراج کفش شماره هم نه من لازم نیست. همینجا پیش ما بایستا بعد بریم تو پاساژ. فقط 80 تومن. نه فکر اینه نه. چه خرید؟
خبر؟ بریم